امیرالمومنین علیه السلام در نهج البلاغه میفرماد اذا املقتم فتاجروا الله بالصدقه. هر وقت که فقیر شدید، وضع مالی اقتصادتون به هم ریخت، با خدا با صدقه دادن تجارت کنید. صدقه و انفاق باران رحمت و رزق و روزی خدا را سرازیر میکنه. استنزل الرزق بالصدقه، باز فرمایش حضرت علی علیه السلام، یعنی رزق و روزی را نازل کنید، فرود بیارید، زیاد کنید با صدقه دادن. با صدقه دادن صدقه کم نمیکنه، زیاد میکنه، چه در دنیا چه در آخرت. خدا برکت بکاره. خدا میگه این که نداره داره صدقه میده، میشه من رهاش کنم؟ آدم سخی اصلا محال است آتش جهنم رو بسوزونه. حاتم طایی بت پرست بود ولی سفره‌دار بود، سخی بود. آتش جهنم پیغمبر خدا فرمود رو نمیسوزونه. صدقه با احسان.